نم ایرو عزیز قربونت تا چیت عزیز خوبی؟ قربون ایران یه امضای کن چه داری خواهر تده با؟ ها؟ ایران یه امضایی شما تماس چند؟ 3913 شیء مال 7 سال قبلی 7 سال 7 سال 95 سلام خدمت همه بینندگان عزیز همونطور که دیروز آقای وکیلی گفت با آقای وکیل رسید تهران و تا این پرونده نه به نحو احسن و سرانجام برسونه و چیزی که از ما خواست امروز همزگی و اسامی خانواده هایی که هی ساخت و سازی کنن و خونه چون هنوز خراب نمیبینه سیمو بفرست و تا زایشی تایی بفرسته این چه همشه بفرستی این چه واقعا کار سخته چه بخوام همه مشخصات اون خانواده رو بنویسم سمی اولین کار خمینه پیش اعلام خانم که به تازگی کشم 1 سالی هسته که از شوهرش طلاق گرفته و چند خواهم بچه داره بعد وقتم بیچاره پشت اینای تونه احساس سلام علیکم. سلام. خوبی الان خانم؟ خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ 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 خوبی ماما؟ چند روزی مریض بیرون دستی میگفت تو یه استراحت کنم آدم استراحت بچردم ولی به خاطر همین شرایط چه خونه خرابی کنه نگفتم یک مکه شاهر کنم دوباره حالا ما الان تیکنی بیان خراب شکنه بیان دلو بریم یه دوست ایمان و جت میستری من پس خونه آره والا ما دوش یه وچیلی استخدام کردم ها رفتیم توی چند تا خانواده شاید چه خونهشون خراب بیدیم مشخصاتشون هم نوشتیم ها که اگر ترس حتما یه قرامتی بسونه اگر نفس قرامت بسونه لاقل یه مجوز یا دولت بسونه که اگر ساخت و ساز شدن دوباره نه یا این خروش کنه اگه بعضی هم این داشتن مجوز داشتن ها مجوز چطوری؟ والا این قضیهش خیلی مفصله حالا قضیه اگر ما سیاسی که نوشا هستیم بگو ولی باید از حق اشایر دفاع کنیم مردم دولت ایران البته از اینکه بفهمن مردم اشایر هی وضع مالیشو بهتری بود دوست نداره هم به مردم فقیر بوده چه راحت بتونن کنترل چو کنن مواقع زنجی مواقع چیزی که بهشون نیاز دارن بتونن راحت بهش استفاده کنن سمی الان هم خاتمی خونه لخروب کردن سیما ایره هنوی تیکنی یه دوشه ناستی ما فعلا سب کنی ساخت و ساز نکنی بطی اگر میشونه ایره هم به احتمال زیاد فردا تا یه هفته بعد دوباره دولتی های چه خرابش کنی یا بچینم چه استخدام چرا به یک پرونده خیلی پرونده ساختی شاید 20 روز طول بکشه یعنی 20 روز شاید اصلا همین فردا یا همین امروز من خیلیشو چرا حالا دوباره زنی موزه که اسامی خانواده چه خونهشون خراب نوبیه بنویسشون سیمارهشون کن تا مو یه پرونده از سونه تشکیل دو حالا خیلی استونه بنویسم که جرکی بچه موستی مطابق میاد دست در نکنی خیلی ممنون من چه بیدیم میموزم الان پا میتونه سیف رو درسته؟ شما تماس خودتون رو این آقای پاسپورت دارم شما تماس دارم حالا همین گوشی بزنمش 913 72 خب بی زحمت یه امضای کنیم اینجا من ماشین رو بردم حالا یه امضا کنیم امضا کنم نونی؟ نه سواد نه
اسلام هم نوردم اینده یه خط خطیش کن یه خط خطیش کن چنین امضا زیدی نم ایرو الو سلام علیکم خوبی قربونت عزیزم بچه عزیز آسین پرکور تشریف داری عزیز پایین خواستم بیام تیتون یه شکایتنامه بنویسیم امضاش کنین سمی زهیان تخریب خون یعنی خواستم امضاش کنیم و نه خب باشه عزیزم حالا بعد نیم محمد رو تیمی اصلا چه تو بیاد ها اسماعیل اومد یا نه؟ اسماعیل هم دوست دومه بیجو این ساختمون دمی پیاز مزویز داری یا هم قرار همون سال زمین که مزویز داره و چی؟ مزویز ساخت داره؟ ها مزویز داره همی پیانه و بی سال زمینه راست گفت دروغ نه ولی گروه مزویز داره نمی رامش شده ماله چند تا کانالی هست مخصوصا کانال پرنچی قد معروفه ها از او هم پرونده مزویز ساخت و سند و همه چی داشته ولی خود دوباره من خراب شو کرده ولی نه ها هیچ فایده نداشت یعنی دیگه گوش ساخت و ساز نکنن مردم ها والا تمرین سیایانی و چی ربط از رو چی بوی بعضی هم از ترس زریمه که بیان دوباره زریمه شو کنن یا خونهشون خراب کنن یا هم دستی شو کنن خونه نیست ساز خونه نساختن ولی خزون واسه خود مادام بارو بارون کلی ها سرمایه باید یک کاری کنه می چادر هم خیشانی تین زندگی کنیم محسن بیایرو عزیزم اسماعیل که میخوام استعفا برم یه 3 روزه نرفتم سر کار والا من همیشه هنگی خواهم استعفا برم استعفا مره لاغر درد مردم بخیری هم نه وشکوف کن دیروز وشکوف کن با این کارم نکن اینو هم چه از خداشونه که یه نفر که به درد مردم بخیره از کارش استعفا بره نه خیلی ناراحت بیا اسماعیل سه تا محسن بیا آمودی حالا اومه معمل درس بری یا اومه چی؟ نه اومه این سیتی کارش خیلی بورانیه شاعتش بورانیه باید چند دم برم درس نیم نه؟ نه درس خیلی دارم یه سوا یا 5 سوا بابرم توی بیمارستان یه عمل ضروری انجام این دارم عمل ضروری دارم و او رو انجام اسمی کدیه و چمرم انشالله خوبی انشالله با عمل بیایم درس شویدم ده همسر خانم وضعیت دو شب خواهشو جرفتی میش بریجه جرفت سربازر بردنش جای خلالاشو هم میتریم برای سرکار هم میتریم در راحت تری اجل مادش و موزینه زنش نیان ازیاد مکنه در خیلی راحت تری رو بیدیم دو جرفت هم بردنش این ماما بیازم نه ایدو نه پریسا خوره ها ایما ماله میخواد چه خیلی اینو بطیل و خیلی رو نه همه گاشت کن نه قبلا ساده داخلی باشه ها ساده داخل بودی اومدی شیرو خوب کار شد یعنی چیزی که بیدیم نام رسیدی هم باید تو بشون سفه حالا هم وسیلیتون هم آماده کنین نیا او بگوی شاید یه اوی بیاین وسیله زیانه آنم هم یه دو جت و سیمان بی بارشون هم شو بالا الان منتظر اون که وقتی اومد این وسیله در اون آده مشابره سرکاری زایی نبوی بیا وسیلیتون هم خراب کنین سلام این دولت اینی با مردم داره زایی هم نداریم چی بره؟ نه هیچ زمان هیچ زمان زمین نداریم همون روزی که ارشاد که مادر ارشاد جلوه شنامی ما
همه موسیقیش با همین اسماعیل یعنی خیلی بسیار خوش ده هم داشته ما خوشم دیزاین نهاد خیلی خانم باید چند زاده هم برن خیلی لقمه بخیر دست داریم خیلی ممنون باید چند زاده برن آره شا باشلا یا نه یکی مچیوبی هم دست آقا دار وسیعت نکنی من بود اگه او مخلوط شده آقا وسیعتون خراب نکنه وسیله دینی مدار شنام مادر این همین مدار چیزی نیاز دارید دوست نه واسهتون قربونه دست دار هر چیزی نیاز دارید نه من قربونه مواظب دست دار نکنی شما در خیلی خدمت ممنون خوش شما خدا سلامت سلامت من دست دارم مرد خیلی خونیالی هستن که باید برن مخصوصا زیرو بالا برن یا هشدارشو برون سیش بیشترشون نونه فکردن در قضیه تموم و بیرو دن نیان ساختمونه رو خبر نکنه در حالی چیزی نیسته رحمت خانواده هم ازش امضا و مشخصاتون تونسته رو ولی خب اجازه فیلم برداری ندارم من گفتم اشکالی نداره فقط میخوام کمش تو که حالا چه اجازه فیلم برداری ببینید چه نری سعیده الو همه خوبی؟ قربونت آقا سعید خوب عزیزم ممنونم سلامت عزیز قربونت چیرت عزیز خوبی الان یه خونه با خونه شاه 300 عزیزم یا اون مشکلی پیش اومد یا خانمم رفته ها رشته درسته خونه برادری در میکنی بیاری و با یه مادر بزرگ جمع میرونه با هم برین یک رشته نمیره راضی میگه وضعیت میسازونه زنده ایش چشم عزیزم چشم حتما باشید عزیز قربونت نه خواهش کنم حتما عزیزم نه خواهش کنم عزیز قربونت عزیزم خداحافظ خداحافظ یم آقا سعید بی خاص چه زینهش خرج کرده را بی یکی بیا زینه ما بیا آقا برم آشتیشو برون قبلش با یه شیرینی یه تیبسونم برم گذاشت سلام خوبی سلام زیاد یه شیرینی علوتونی بیم و باش باشه شیرینی خوش نیستی دادم خوشی بیرون عزیزم بشه همین وسطی نه علوتونی ها عامل آقا تو بینم 76 79 بفرمایید
دست در عزیز قربان سلام علیکم سلام این واقعا خیلی کار داریم امروز نترسون تا ماشی و تعمیرگاه خارج و بی اینو بی یا خورده طول چشی بازی کاش انجام برم مالایی نبود چه زنگ زیره باز انجامش بیم برش هم بریم دنبال امی مردم هشتای شخصاتشون ثبت کنی بفرستی بیسی آقای وچی راننده خوبی یا نه؟ سلام آقا سعید سلام خوبی سعید؟ علیکم. خوبی؟ خوبی؟ خوبی از اون؟ سلامتی؟ یالله خوب از اون؟ قربونت خوبی؟ خوبی؟ سلامت بخش یا قا مریضون بهتر رو بری یا نه؟ یه حدودی یه خورده یک ساعت پیش داره یه خانمی مال منطقه خمو بید قبلا اون رو همسایه مو بید درست ما یه خورده دارو جویی درست سیم خردم یه کمی بهتر رو بیام حالا بهتر رو بیام دارو جویی ولی همون وقت با همه میرو خیلی حالا دوباره بد و شوهر رام بیمارستان هم بذاری تا بیمون برد دست در نکرده خیلی بد موقع بید دوباره ما ایره خیلی حالم بد و بید نه این زنی رو بذاری دست در نکرده بعد ساعت 2 شو بید درین داخل بیمارستان اون هم حق بیمارداری نداشت دیگه تا صبح بیمارستان بید بعد شما میرو بیمارستان دو روز بیمارستان بچه‌زی برای من دیروز تا شما میره ناراحت تا میره مریض بیم ولی امروز خوشبختانه این خانم اومد یه خورده دارو جای دام بشه چه بهتری ولی سلام والا سجاش نومد خیلی ممنون دست در نکنید شرمنده‌تان رسیدم بچه‌شی دست در نکنید بیایید میشه تشته بذاری نه اون میشه راج نه ما از اله دارم بازی تر برم بکنو ها بکنو ما راستیاتش یا من رو فرقه نمیدونم دست در نکنه آن شیدا بیا اسمش ها نه گفتم یه وکیل استخدام چه روندی؟ دیروز هم از چند تا خانواده اشاری سر زدیم یه مشخصاتشون رو نوشتیم که از ترس یه قرامتی به شو بسونه نه ترس در حداقل یه کاری کنه چه نله خونشون خراب بگون ایا بسازه حالا هم یه سیم اینجا نیکی مشخصات اشاره را هی نویسیم چند تا خانواده نه چه پرونده زیدتر پیشرفت کنه نویسینه بگو خیلی بود خانم تنها کنی همین سردشت یا نه خانم همون منطقه دودرا هستش خونه ساله و مادرشینو بیان یه روستای بالاتر دونا هم کوروستان ای گفت خود خواهم بیده الان خیلی دیر موقعی چه برم از روی بیام روستای ساله 200 متر فاصله دونا همون روستای بلویش روستای دهکنه دهکنه روستایی که ما قبلا توی زندگی کردیم بالای مدرسه ما بیخوام درست آره الان دیر موقعی ترسون برم از رو جاهاش هم خطرناکه توی نیست برم دین خانم دارم صبح اشکال نداره سی چند باید وکیل اصرار کرده ای زنی زنه گزیته مشخصات بفرست حالا هم بیارمش امضاش کن که مثلا در خونیت اینجا تأخیر نکنه حالا البته کار بکنی که خیلی کار خوبیه من سقفین آهنش خریدم آجر جتشن خریدم ولی نی ترسان درستش کرد نه فعلا صبر کن تا من این وچی سی کنیم در یه کاری انجام برسیتیم یا نه الان آهنش پشت گذاشته آجرش هم خریده
ولی متاسفانه نیز این ترسیم این خراب شد. والا یه چند تا بیننده هم و ما گفتن که یه پدر ستایش باش خوب رفتار میکنه، یعنی کمتر از بقیه دوستش داره، سمی و همسین رفتاری و خوش نشون میده چطور در به توجه کنیم. آسمون هم این جریان نیست. والا یه موقع قضیه ستایش سیت تعریف کنم خیلی درد سر داره، خیلی هم ست در یارم. ستایش یعنی 2 سالش بی که مادرش یکی ده دختره و یعنی نیایش یکی ده دنبالش داریه. بعد با دخالت یه عده‌ای و همسایه و همو مادر بزرگش زندگی ما اقلش خراب بود. یعنی ده با هر طوری مثلا فرشته که 3 بار خود میرم حالا جناب والی نه چند بار رفتیم دنبالش، هر کاری کردیم ده نبردش در خونه زندگیش. درست. ما هم دیدیم تا واقعا رفتارشون خیلی بده و خیلی هم ببرش. یعنی ستایش یه ذره از این بزرگتر بی، نیایش هم یه ذره یعنی داشت تازه به دنیا آمد که مادرش رو بچو کرده. من همینطوری عمر بغل خودم همینطوری بزرگ شو کردم تا الان تا امسال. قضیه ما یه روز رفتیم یه خورده که ما چه ساله کردیم و 3 ساله زدیم، بعد این مادر بزرگ ما یه خورده زندگی ما دوباره دخالت چه ستایش دی و به وسیله همسایه داشتیم و ایوری بعد تحریکش ستایش هم ما به خاطر ستایش از اون خونه و زندگی ول کردیم و به خونه اجاره‌ای بیو اومه میری یه خونه زمین خریدیم و خونه بسازیم و ستایش دست و کارلش لزوادرش نرداد. یعنی زحمت چند ساله ما نه هیچی کنه. هر روز داره با او دختر با این دختر تو خونه دعوا درست کرده. یه روز داشت دارو دای ما خرید مریض مو که یه چند وقت در پیش مادر بزرگش داشت بوستندی سرم. حالا ما هر چی باش صحبتی کنیم به چند روز میره خودکشی کنه. حالا تیگی چش کنیم فقط در روان دکتر هم بردیمش. حالا خیلی پیش روانشناس هم حالا وقت نکنیم حال خون خوب نه زیدتر بوش نه روانشناسی. یعنی من چه مشکلی دارم با ستایش؟ یه جلب توجه خواهی ها یه نفر باش توجه کنه محبتی خواهی با یه رفتاری که نشون میده. هم خیلی دوستش دارم، خیلی هم اش علاقه دارم، خیلی هم محبتش کنم، ولی خوش از درون خرابش مغزش شستشو دارم. وگرنه این بچه چی دوست نداره، هرچی بو بچه‌ش دوست داره. بچه‌ش دوست داره. چرا اون نیایش خراب کنه؟ الان یه نیایش دنبال ستایش من الان هستی شام بیشتر دوستش دارم. اسم این نیایش یا شیدایی؟ نه یه شیدایی خیلی دختر خوبیه. یا اگر یه نبود اصلا زندگی ما کلا خرابی بود. خانواده ما نه یه زاده میکنه. من تا عمرن این برجه نبیارم ایشان امضاش کنی؟ بیارش برجه نبیار. بین رو خوبی؟ خوبی؟ میشتم ببینی؟ من را میدونم کار داشتم دستی دامه سرالمون مشخصات بشترم راست حسن میبردیم بیمارستان شبا سید حسین پور درسته؟ درست شما تماس رو میخونید؟ 2098 خب 809 13 0 4 913 خب یه چیزی بگم 809 ها 13 0 4 13 0 4 قربان دیرن یه امضای کن چه دایی خواهر تده باید؟ ها؟ دیرن یه امضایی امضاش کنم؟ امضای هم همین زیروی شماره دست در نکنه الان این در خصوص این نامه که سید امضا چیه؟ والا یه بچی استخدام کردیم که لااقل بهتره سمی خونگی چه خراب کرده از دولت یه غرامتی بسونه یا هم این که حداقل اگه دوباره ساخت و ساز کردن نه یعنی خرابش کنه چه خوبی هم احتمالش خوبی اشاره دیده هم دارن مثلا بدون خونه و بدون دارن میستر و کوی گرده سی چه دو مورده هم چه سرمایه واقعا از یه تیبون مرد که سرپناه اینا آشته بون الان وقتی فصل باردجی این قضیه تو بیان در وقتی اگر برف بارون بیاد میخوان سکنه حالا در وچیدم اون رو رسید تهران زون بستن هم وچید خیلی خوبیه حتی نصف از اینه نخوش تقبل کرده
خیلی دارم بادم سفج اشاره هم بادم من یه خب وظیفه می ممنون بابا چی دوری که مشه شاهدی کنه حالا اگه کمشتی هم دست رو ببرید تا آنجا ما هم پشت مرز و هر اداره کاری جایی خوزی ما هم را که چشم عزیزم. نه حتما دادگاه خیلی خواد اگه دادگاه خواست ما حتما این داخل دادگاهش من خواهشم من ازای سی که ناچی تا هم خونه دوری؟ من خونه نه، یه دارم خونه. من بریز چشم امضای من جای چاپ پرور اجرا ساسانه حسین پور حسین پور. شما تماستون ایزونه؟ 0990 0990 878 878 34 56 44 56. اون مدی امضای مثل فقط مثل امضای بزرگ مکتوب کوچیش کن امضای کشکی دیگه آه. دست در میکنه عزیزم. حالا تابران تا یه همسایه نه همشالا هر کمشی شده دست میگم از آن میدید تا تو بتایی کمش اشارت کنیم دست در نکنه عزیزم. ولی بعضی مردم اشاره خیلی ترسن از دولت یه ترسن که به خاطر ظلم سیاسی دستگیر رو بونو کنشون زندگی سیم اصلا نیتن ما هم خاطرم یه نیم اگر که وقت نیت اعتراضی کنیم بچه میری بی سرپناه بود نه واقعا حق داریم خب که از دولت بترسی یاد بود سال 98 بی آبان 98 بی مردم اعتراض کردن بی سی بنزین مثلا 1000 نفر رو خود زبونه ده مخصوصا داخل اسمان کشتن حالا خاطر چه دولت داره جیده مردم خاطر چیش کمش ورنی کن سیست خونیش خرابی کنه دولت دیگه باید این از ما مجوز بسونین تا بتین خونه خب بسازیم ما دوش تی چند نفر رفتم بی مجوز داشتیم همه مجوزاتشون رو دیرم بازم خراب شده یعنی مجوز داشتن؟ مجوز داشتن خرابشو کردن دوباره اگری بود والا دقیقا خونه شو همین به بار سب کن ما خب منطقه در قاطی چیه کردیم همون جام ببین که مجوز داریم من از مهندس موسی بی چند دستگیرش کردن هم خش هم به اوش همش دستگیر کردن بردن زندو الان احتمالاً خونه ساله مجوز داره چی میخوان خرابش کنن خونه ساله مجوز نهاره من هم میترسم حالا باید زنی بزنم ارسلان و شم بگم چه واسط لا اطلاع رسانی کردن احتمال زیاد رفت خونه ساله من فکر کنم صافه ساله خواهم خراب کنن والا میشه خبردار رو بیرون آقای وکیل بگو شاید پردا تا یه هفته آینده خیلی خونی رو خراب کنه یا حالا ما هم باید یه زنگش بزنم از ساله اطلاع رسانی ارسلان بیچارن ازایی نهار چی بخواه برن خیلی هزینه کردن خیلی اصلا بزار تا بدبختی بترین یک کار بینه خواهد درست کنم وقت برانش خیلی سخته حالا سید تو خود الان داخل روستا بری خونه چه داخل روستا اصلا خود مجوز ناره درسته؟ نه هیچ کشو مجوز ناره پسی به اونه الیچه چه آقا اینو مجوز نارن اینا خروشی کنه و جانه هر چه خونه داخل روستای با کجا ند ناره نیششون مجوز ناره الان هم با خاطری به اونه شونه چه سی مجوز و جانه اینو خان مردم فقیر بدن که بتن راحتر کنترل شو کنه حالا اگر حواست بود همین مردم اشعار موقع زنگ چیرن اولین نفر این چیرن وارد زنگ بوی درست حالا اگر یه خورده وضع مالشو بهتر و بود سطح پهنشو بهتر و بود مسلما این کاری نیکنه چندتر فرید میخیره درست نه مردم ساده یعنی مردم صاف سه میخوان فقیر بینشون تا راحتر کنترلش کنن حالا تامونه چه منه کنن میگیدی بره دلم آسفه خود بود این واقعا ما خود ترسی نارم راستیاتش بود مو ترسی سیخم نام چه وارد زندون رو بوم یا سیش دارم از حق بخوری کنم درست ولی نجان و دو تا بچه اون چه پیش خم نجاشو داشته بودیم ترسون سی و دو تا بچه من دستوی کنم و دو تا بچه از یتر با تو سعی کنم این کار رو به وکیل بسپاری مثلا خود زیان نرایزه که مثلا وکیل زنبه اصلا خشتینا نیتره خشتینا نیتره هم باید همراه خوشن یه پای وکیله خوشن یه فرنگی درست به هر حال که چیزی خیسی هم شما ترماه دوری هم زنگی بزن هم حالا تا بارم تا یه من را یه بینید خیشی نبخواه نه توی بخواه؟ برن تا یه همسایل یه امضای اتیان کنه سید هم تا ما الان خیلی دیر موقعی تا بخوایم بریم دورا و بیاییم طولی چشیم هم داره خطرناکه درست
حالا وی صبرم خانم تو بیارمش کار ندارم. طوری نیست صبح زیبا. صبرم بیارمش. حالا صبح خود به همون طرفی ری اون طرف شاید برم تا سانونی رو یا هشدار شو برم. حالا برم رو صبح با خود زده بیاش باشه. اگر بات اومد در ریز بگیره دست در نکنه. اگر شرایطی چیزی هم داشت خود همین زندگی همین عادی هر طوری که تو دیگه خواهد است ماش دوست نورید به تلمو سعی کنم که حتما رابطش کنم. فقط بخاطر به تلان که بی مادر نبون خیلی اذیتی بود حالا تمام برم تا یه همسایه دم اینه امضا کنه. کم در خدمت بابا شیرینی هم خیلی شرمنده برای زحمت کشید دست در نکشید بابا ساسان خانه بزنه برم تا یه همسایه اینه امضا کنه. بخشم بفرستیم اسی آقای وچی. سلامت سلام علیکم. خوبی اسادی؟ خوبی. خوبی. چه ساخت سازی کنی دوباره؟ نه فعلا امضای پرسی هم باید درست کنیم. ساخت ساز فعلا شروع نکنیم. نه ساخت نشدیم. سلام خانم. امضای سی هم باید دارید درست کنیم. بسیار این داخل. این ترسم بیان خرش کنیم. حالا که از امضای بسیار این داخل. سادی مویه بچلی استخدام کرد. ما در خدمت. یه بچلی استخدام کردم چی بیا یه راقه یه قرامت چیزی و ایشا معلومه شاید به حالا اگه این امضا کنی اسم اون شخصیات بفرستی تا بفرستن سی بچی اما حالا خیلی عجب. نه ما در خدمت هر جوی دستوری ما در خدمت. اسمت هم سعدی حسین پور درسته؟ سعدی حسین پور. داخل شما سعید. شما تماس چند؟ 0913 913 734 734 88 88 03 03 برمه یه امضاش نیکنی باش عزیزم اون دوش رفتم یه چند تا خانواده هم امضاش کردن بی الهام سپور ساسان نه سپور اینو تازه رفتم میتیشون نوشین؟ اینو تازه رفتم دوش رفتم چند تا دارم پی بچیده اون پی بچیده آه فوتو این دستان نکن چرا اسم کانالی ما کانال نگاره حتما یکمه چه کانالی ما کن در خدمتی مزامنیم من خدمت دارم نه ما در خدمتی عزیزم همه چی کنار من حمایت کنن اصلا نکن قربونت عزیزم همه چی سر موزینی ما در خدمتی قربونت تو عزیزم پیچ ما هستی خدا خدا بدبختی مردم اشایر از رو نشأتی جره چنین طرح از حق خودشون دفاع کنشون بی‌ترسن به خاطر مسئله سیاسی دستگیرشون کنه و بفرستشون زندان البته حقم داره چون نجان خانواده‌اش برسه ولی مردم این نسل آینده بیشتر امید دارم چون هم تحصیل کردن یه مقدار بیشتر و هم دل جرأت بیشتری داره انشالله چه آینده بهتری سی ایران و زان رقم بخره حالا هم بریم تا چند تا خانواده ده پاشانو بیریم
سلام آقای بچه خوبین؟ خوبی؟ خبر خوب عزیزم. بو وقت مزاحم تو بیرم عزیز. خواستم منم پرونده نسو چردی؟ آقا هم ما امروز دیتاگراسیران خودی ارگانای دولتی بسته بیاد خب اینا که فردا خواهدن دادرسانی درست بله. فردا که وقت داریم هم کاری پیدید فرقا هم رفتم نیمه احتری پرونده بیشتری تری خودم سشا موالات چند تا خانواده آن رو رفتم خب مشخصاتشون هم میسیرم و امضا و هم چردنه حتما فرستم الان خب تهران درسته؟ بله سشا عزیزم حالا الان خواهم تا باش ها سشا عزیزم خیلی ممنونم خداحافظ این واقعا به چیز خوبیه یعنی این همه راه تا پای تخت ایران و این ما که اصلا یه روستای دور افتاده ایم واقعا جای تقدیر تشکر داره که همچین انسانی تشکر متاسفانه تو خونه ما اومدن اصلا با بیرحمی هرچ تمام با یک حالت خشنی حالت اعصاب‌خردی یه طوری اصلا خم از زن و بچه ما همه مونه زن یک تشکیل چرده؟ با 4-5 تا با دست و چلن زلم پایلو سوی داخل اومدن داشو هم معلوم تا درست رو منیت سون را برن خب مزوز نظام داشته بود خب دوز اشکاوه چه داخل رویم خب 20 روز همین جلو درد دارم و تنجی نفس دارم با گاز اشکاوه خدا وقت مزوز هم داشتم از لحاظ منابع طبیعی هیچ مشکلی نداشتم مدارچه من همه چیز آماده ایتام مدارچه تمرین حالا نشون بیننده نه بابا مدارچه بیا بیا بالا خودم ببین بیا ببین بشینی یا خبر خونه ببینی ولی تا خونه نسیدش که من سوزی این خونه تو وقتی همه دارم خزینه کنم یعنی مطمئنم یعنی مجوز دارم که دارم خزینه کنم خب خونه هم مثلا بتونی بی خونه ما نه مزنی یه شنازی آهن بیرون سرم بی همه خونه ما قشنگ مستحکم درست کردی نه اینو مستحکم یه خونه عمری بی خب از کنم به خدمتت میگم مدارج خیلی بکنم مدارج مسید مدارج هم عجب ببین الان قشنگ خب درست پلاچش مشخص شده از کنم به خدمتت این نقشه درسته؟ نقشه مال 7 سال قبلی 7 سال 95 درست 94-95 خب دقیقا کور میشه؟ ببین دقیقا زمین کور سردش آبزای سردشت از این مشخصی از این مشخصی شده یه زمین منه یه نه آره داخل یه مشخصش شده خب درست ببین یه نامه خودت شده یا اداره منابع طبیعی شهرستان لردگان وزارت نیرویی خب بله همه چیز هم ببین از این رو علامه زده ببین بیارم من چند خط شباهاتی خونم خب درست ببین نقشه عرضه مورد درخواست با کلیه پرونده های ماده 3 تقدیم داده شده است درسته و زمین درخواسته با مواد اختصاص داده شده در سنوات گذشته در قالب ماده 3 تداخل ندارد یعنی مشکلی نداشت. ببین عرضه مورد درخواست دارای پروانه سرایدام نمی باشد طرح مورد تهداری تهیه ندارد خب طرح مسوق ندارد ببین همه چیزش اوکی همه چیز اوکی بی من نونم اینو چطوری حق من ضایع شدن خدایی ولی خب من نیتونم با قانون برخورد کنم خب چون قانون پشتش رو بی و اینو نه ما یه وکیلی استخدام کردیم سمی کار من ناامیدم
ناامیدی ها؟ من ناامیدم. من خلاص صادقانه دمت خب من ناامیدم. ما ببین ما 5 سال دنبال یه بیدم خب 5 سال با هم همکاری نکردم. سنج اندازی کردم. 5 سال عمر یه جوانی نه خب چون من سن تلاششه من سن سمردهیشه 5 سال ما سوختم. 5 سال ما سوختم. هیچ مسئولی هم جوابگو نیست. هیچ اداره هم کار آدم پیش نمیبره. دشمن نیست زیرتش. درسته. حالا ما یه وچیل استخدام چردیم شاید بتا یه کاری کنیم الان برآمد یا چیزی بسونه به دولت. بعد از این حادثه بچه مثلا تو خواب ولیس رای را تشنات شد. این بچه خط نه؟ بچه خواهم 5 تا بچه دارم بعد بچه هم تشنزی کنی داخل ترس زیقی زن واقعا نمی‌تونم بگم چی. الان هی چند تا خانواده رفتم ولی وضعیتشون مثل وضعیت ایشان نبی واقعا. خیلی منظور موردی. ما 7 سال زحمت کشیدیم تا این باغ درست شد. 7 سال به خدا ما زحمت کشیدیم. با دستم چاله درخت دیده بودیم. با همین دست دادم. و شچمی بچه زنم و لباسی بچه زنم و دمپایی و کفش بچه زنم خب خرجی باغ چرا. آخه یه درختی برای جمهوری اسلامی یه درختی زیانش چنه؟ زیانش چنه یه درخت؟ یکی برام توضیح بده آقا زیان درخت چنه؟ ازتون وام خواستم چه نخواستم، ازتون کمک خواستم نخواستم، ازتون هیچی نخواستم، فقط مزاحم من نبود، سرمایه من خراب نکنم. وقتی زیان نگیرم من. ولی خیلی استم بنویسم شاید بتا یک کاری کنی قرامت یه چیزی از دولت بسونه. خیلی بنویس ولی من ناامیدم. حالا نویسم تمونه. ما هیچ امید ندارم. هیچ امید ندارم چون چه خبر دارم. از سیستم اداری خب خبر دارم. توجهی؟ بله. ابوالفضل حسین پور درسته؟ بله. شماره تلفنتون رو میگین؟ 0313 درست 508 9388 93 88 9388 شماره اپراتورم البته خود من نیستم. قربانی امضای شکنی تامو. هر قربان برام دردسر نبوده. نه چون چی میدونم چه خبری. صدا بفرمایید تا یه قربان دست دهنه بفرمایید یه چای دقیقه متعزیزم نمیذارم فهمی بود. داخل میر زندگی کنین داخلم یه خونه تکمیل بی؟ یه خونه ها سقفش پوشیدم بیده از ترسشون سقفش باز شد. این خونه رو ما 4 ماه تو همین آفتاب 2-3 بار جمازیده و بیرون حداقل بنشینین اینونت بده بردین در پنجره شب کیتنا خراب شما چردستن اون نداد. ببین من با مجوز اومدم جلوش خب با کلنگ و با گاز اشکابر با مخوزم قد هزینه یه اولین ساختمونه چی واقعا این بینا چه مستحکم ساختن شه چون زندگی می محل زندگی میره اون نه حقیقتش تفریحی یا چیزی محل زندگی می این دختر نکاشی بود دختر الان سال 4م شونه باریدن گردوین ها بله گردوین با هزار بدبختی مکافاتی دیگه کاشتم و دارم آبیاریشو کنم من با حقوق خون با خدا با تعداد بچه با این هم سختی واقعا ظلم کردن در حق ظلم کردن ما واقعا ظلم 100% ظلم کردن اصلا من باید حمایتم بکنه یعنی باید من تشویق کنه چه فضای سبز درستی کنی ایجاد کنی الان من جلو فرسایش خاک گرفتم به این زمین فرسایش خاک داشت خب ما الان اومدم درخت کاشتم 4 ساله فرسایش خاکش کلا تعطیلی بوده فرسایش خاک داشت سید کشاورزی مناسب نبی سید کار با تراکتور و کار با چدن مناسب نبی ما خیانت هم شده تو عزیزانه من مزاحم نیمون بیشتر از یون خب بخش عزیز در خدمت عزیز قربونه بفرما شایدن عزیز قربونه بخش خدا علی یارت خدا مهندس ممنون از زحماتت قربونت عزیزان این وظیفه من